سلام دوست خوبم، امیدوارم که حالت خوب باشه. اینجا کانال رازه و من هم فراز هستم و خوشحال و خرسند از اینکه قراره یه چند دقیقه رو با هم دیگه همسفر باشیم. امیدوارم که شادی توی زندگیت نقش پررنگی داشته باشه و همیشه همه چی بر وفق مرادت باشه. شده مثلا به خاطرات گذشتت رجوع کنی، ببینی که مثلا چند سال پیش چه دورانی بود، مثلا تابستون میرفتیم سفر، میرفتیم شمال، بعد مثلا با خود میگی چقدر گذشته و چه اتفاقاتی از اون روز پیش اومده و خیلی از مواقع باز هم برات پیش اومده که ذهنو ببری تو آینده که مثلا خدایا 3 سال دیگه مثلا درآمدم چقدره، اون خونه‌ای که دلم میخواد تونستم تهیه کنم، اون سفری که میخوام رفتم، صورتم چه شکلی شده، چین و چروک صورتم چه نقشی روی صورتم رقم زده و شرایط چگونه است. همه اینا رو گفتم به خاطر اینکه خودم هم تجربهش کردم، خودم هم لمسش کردم، ولی واقعا معنای واقعی زندگی توی لحظه چیه؟ در لحظه زندگی کردن یعنی چی؟ این یک مهارته، یک تسلطه، اینکه با تمرکز و زندگی در لحظه خودمون رو از ناراحتی‌های گذشته و اضطراب برای آینده‌ای که هنوز نیومده خلاص کنیم. معنی واقعی چگونگی زندگی در لحظه یعنی همین الان که داری این پیامو میشنوی به هیچ چیز در گذشته و آینده فکر نکنی و تمام تمرکز خودتو روی این نگه داری که قراره چه پیامی دستگیرت بشه. اون افرادی که در لحظه به سر میبرن گذشته رو تنها به عنوان تجربه‌ای برای گام‌های بعدی خودشون میدونن و از آینده هیچ هراس و دلهره‌ای ندارن. تجربه زندگی در لحظه علاوه بر آرامش درونی تمرکز شما رو به اهدافی که امروز برای خودت قرار دادی جلب میکنه و تو رو در دایره تمرکز نگه میداره. یکی دیگه از اون فواید مهم زندگی در لحظه که گفتم کار خیلی سختیه و نیاز به تکرار و تمرین داره اینه که موفق میشی و در مسیر پیشرفت قرار میگیری طبق اون برنامه از قبل تنظیم کرده برای خودت. امیدوارم که هممون بتونیم این مهارت رو بهش دست پیدا کنیم و اگرم لحظه‌ای غافل شدیم بتونیم خیلی سریع فرکانس خودمون رو در لحظه تنظیم کنیم. بریم سراغ پیام امروز. توی چنل راز من حافظ خوانی و انرژی خوانی انجام میدم. اونو برای اون دوستی میگم که تازه وارد جمعمون شده و تمام تلاشم اینه که پیامی از دل کلام حافظ به گوشت برسونم که برات چاره گشای یکی از چالش‌های روزمره زندگیت باشه. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. اگرچه عرض هنر پیش یار بی ادبیست، زبان خموش ولیکن دهان پر از عربیست. پری نهفته رخ و دیو در کرشمه حسن، بسوخت دیده ز حیرت که این چه بوالعجبیست. در این چمن گل بی خار کس نچید آری، چراغ مصطفوی با شرار بوالحبیست. سبب مپرس که چرخ از چه سفله پرور شد، که کام بخشی او را بهانه بی سببیست. به نیم جو نخرم طاق خانقاه و رباط، مرا که مصطبه ایوان و پای خم تنبیست. جمال دختر رز و نور چشم ماست مگر، که در نقاب زجاجی و
پرده عنبی است. 1000 عقل و ادب داشتم من ای خواجه، کنون که مست خرابم صلاح بی ادبی است. بیار می که چو حافظ هزارم استظهار، به گریه سحری و نیاز نیم شبی است. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر و تاریخچه این 8 بیتی از لسان و غیب حافظ شیرازی. این غزل در زمان شاه شجاع سروده شده و مطالب و مضامینش ریشه در رویدادهای اون جلسات ادبی درباری در حضور شاه داره. حافظ سکوت کردن و سخن نگفتنش رو در برابر یار و معشوق رو نه از ندونستن بلکه از ادب خودش و حجب و حیای خودش میدونه. در ادامه به مستی و می پرستیش و دوری از زهد و ریا اشاره میکنه که به نوعی میشه گفت یه نوع کنایه زدن به حاضران در مجلس شاهه و میگه اگر من سکوت میکنم در برابر شما این به خاطر اینه که مثل شما نیستم و مثل شما تملق و ریاکار نیستم. اگر چه عرض هنر پیش یار بی ادبی است، زبان خموش و ولیکن دهان پر از عربی است. میگه که اگر چه در حضور یار اظهار هنر بی ادبی اما زبانم ساکته و عرض هنر نمی کنم. پری نهفته رخ و دیو در کرشمه حسن، بسوخت دیده ز حیرت که این چه بوالعجبی است. میگه در شرایط و مجلسی که هستیم پری روی خودشو مخفی کرده و دیده نمیشه، در سایه است، اما در عوض دیو در کرشمه حسنه، یعنی داره کسی ریاکار و کسی که جایگاه درستی نداره داره عرض اندام میکنه و داره برای دیگران نطق و سخن میگه و میگه دیده من از حیرت سوخت، این چه شرایط عجیب و غریبیه که در این مجلس پیش اومده. به نیم جو نخرم طاق خانقاه و رباط، مرا که مستبح ایوان و پای خم طنبی است. میگه طاق خانقاه و رباطو به نیم جو نمیخرم، اصلا بی ارزشه نزد من. 1000 عقل و ادب داشتم من ای خواجه، کنون که مست خرابم صلاح بی ادبی است. میگه قبل از این عقل و ادبی داشتم اما الان که مست خرابم به جز بی ادبی کردن و لایعقل بودن که دیگه حسنی ندارم و اینم به خاطر شرایط الانمه که مستم. و اما ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو دستگیرمون میشه. میگه توی راهی قدم گذاشتی که به رقابت با دیگران میپردازی. اون صحبت از مجلس در حضور شاه، صحبت از زمونه بیرحمیه که امروز من و تو داریم. میگه توی مسیری هستی که پر از رقیبه، پر از دسیسه است، پر از مشکلاته و تو چقدر آمادگیشو داری برای حضور در این میدان، اگرچه که دیگه دیر شده و جای تصمیم برای اینکه بخوای باشی یا نباشی نیست، چون همین الان در گود میدونی. با این سوال میخواد بهت شرایط فعلی تو گوشزد کنه و بهت بگه مبادا به خاطر اینکه به هدفت برسی دست به هر کاری بزنی و خوی شیطان صفتی رو در خودت بپرورونی. پس حواستو جمع کن. چرا؟ چون برای در این میدون بودن نیاز به تقلا کردن نیست، فقط نیاز به هوشیار و آگاه بودن توئه که ظاهراً هوشیاری.
پیام امروز خیلی قابل لمسه، خیلی نمود داره توی زندگی همه ما. میگه تو انسان بی عیبی نیستی. چرا؟ چون اصلا کلا انسان جایز الخطاست و اصلا انسان بی عیب وجود نداره و تو هم از این قاعده مستثنا نیستی. پس خیلی به خودت گیر نده. اگر جایی رو اشتباه کردی، اگر خیلی اونجوری که دوست داری قدمهات مثبت و ارزنده نیست، میگه خیلی به خودت گیر نده. همه همینی. میگه کار دیگران رو بیارزش نکن تا کار خودت پربها نشون داده بشه. یعنی چی؟ یعنی تو سر مال نزن. و این یک جمله است ولی تو دل خودش 1000 تا معنی داره. یعنی اینکه دیگران رو قضاوت نکن. زمانی که ما دیگران رو قضاوت میکنیم و وقت و انرژی خودمون رو صرف قضاوت شخصیت و کار دیگران میکنیم، از خودمون غافل میشیم. و برای اینکه یک مهر تأییدی روی تمام توصیه های خودش بزنه این پیام، میگه رسیدن به سعادت ساده و آسون نیست. سعی و تلاش و ثابت قدم بودن رو میطلبه و میخواد. و بهت داره توصیه میکنه که توی راهی که داری میری ثابت قدم باشی. پیامو اگه بخوام یکم ساده ترش کنم و یک رنگ و لعاب امروزی بهش بدم، خیلی از مواقع پیش اومده تو این دنیای مجازی میچرخی، بعد حیرت زده میشی، میدونی؟ تو کار دنیا میمونی و حکمتشو نمیفهمی. چطور میشه مثلا یک کسایی بدون هیچ علت و سببی کامروا میشن، صاحب نام میشن و مثلا یه عده‌ای هم با 1000 تا استعداد فراوون از میدون به در میشن. حتما دیدی دیگه. خیلی ها مثلا تو این فضای مجازی میبینی مثلا کلی دنبال کننده دارن و میگه خب این مثلا چرا اینجوری شد، چرا مثلا باید این اتفاق براش بیفته، بعد مثلا فلانی با فلان علم و دانش و مقام و منزلت مثلا خیلی دیده نشده یا شنیده نشده. میگه که پیام منظورش اینه که میگه با این مسائل فکر خودتو مشغول نکن. میگه من و تو سر از سر دنیا در نمیاریم. این باعث نشه که تو فکر کنی خب پس منم زحمت نکشم، منم قرار نیست به جایی برسم، یا مثلا من مثل فلانی فلان شرایطو ندارم، یا فلان مسائل تو زندگی من رقم نخورده. تمام پیام صحبتش اینه که آقا اصلا به من و تو ربطی نداره. اصلا من و تو در جایگاهی نیستیم بخوایم قضاوت کنیم و بخوایم استدلال بیاریم که چرا این اینجوری اونجوری. میگه نه بابا، زندگی تو بکن، چی کار داری با این حرفا؟ در این انتهای پیام تنها چیزی که ازت میخواد قربون شکلت، میگه استعدادهای خودتو پیدا کن، پرورشش بده، بهش بها بده و زندگی تو بکن. هر گل زیبایی خاری داره و غم و شادی هم توی دنیا همراه همدیگه هستن و اینو بدون هیچ چیزی، نه سفیده نه مشکی. دنیا رنگیه. و همین. این بود پیام امروز. مرسی که با من همراه بودی. همیشه گفتم لایک ها و کامنت های شما به من انرژی میده. اینو لطفا از من دریغش نکن. اگرم سوالی، پیامی داشتی یا در مورد غزل نکته ذهنتو مشغول کرده بود، میتونی با آیدی تلگرام یا اینستاگرام که توی توضیحات همین ویدیو هست با من در ارتباط باشی. اینو قبلا گفتم، بازم میگم چون مهمه. ابرها به آسمون تکیه میکنن و درختها به زمین و انسانها به مهربانی یکدیگر. بعضی موقع دلگرمی چنان معجزه‌ای میکنه که انگار خدا روی زمین کنارته. پس جاودان باد سایه کسایی که شادی رو علتند نه شریک و غم رو شریکند نه دلیل. پوینده باشی و پایدار.